اشتباهات رایجی در مورد خوابوندن کودک وجود داره که برخی از والدینی که تازه پدر و مادر شدند بدون اطلاع از اونا مرتکب میشن که باعث دشوارتر شدن خواب کودک میشه. در واقع ممکنه بعضی از والدین از توصیه‌هایی پیروی کنند که توسط افراد غیر متخصص و بزرگترها به اونا داده شده که در واقع جنبه علمی نداره و مسلماً کمکی به خواب فرزندشون نمیکنه. اگه پدرها و مادرها از این اشتباهات آگاهی داشته باشند و از انجام دادن اونا اجتناب کنند، ممکنه خواب کودکشون حتی یک شبه تغییر کنه. بنابراین در این ویدیو قصد داریم به بررسی این اشتباهات رایج بپردازیم و مهمتر از اون اینه که چه کاری میتونیم انجام بدیم تا مطمئن بشیم که مرتکب این اشتباهات نمیشیم. 1. تشخیص ندادن نشانه‌های خواب یا خستگی کودک. یکی از اولین اشتباهات والدین در مورد خواب کودکان اینه که اونقدر صبر میکنن تا کودک رو برای چرت زدن یا خواب شبانه به تخت خواب ببرند. به عنوان مثال منتظر میمونن تا کودک گریه کنه، بعد اونو میخوابونن. معمولاً کودکان پس از بیدار شدن از خواب در مدت زمان بسیار کوتاهی علائم خواب یا به عبارتی خستگی رو از خودشون نشون میدن. این نشانه ها به دو دسته علائم زودرس یا علائم دیررس ظاهر میشن. علائم خستگی زودرس کودک عبارتند از: ممکنه کودک اخم کنه، علاقه‌ش رو نسبت به شما، اسباب بازی‌ها یا محیط اطرافش از دست بده و بی‌تفاوت به نظر برسه. چشم‌ها و گوش‌هاش رو میماله. حرکات بدن کودک تند و ناگهانی میشه. البته بعضی از کودکان ممکنه آروم و بی حرکت بشن. همچنین کودک ممکنه تحریک پذیر بشه یا خمیازه بکشه. همه این نشونه‌ها به معنی زمان خواب کودکه. در نتیجه به محض اینکه این نشونه‌ها رو در کودکتون دیدین، اونو به رخت خوابش ببرید، چون با این کار از خوابوندن کودکی که بیش از حد خسته شده خودداری میکنید. حالا اگه این علائم رو از دست دادید و کودکتون به مرحله خستگی بیش از حد رسید، به این معنا هست که شما ساعتهای زیادی رو باید با کودکی که گریه میکنه و بی‌حوصله هست بگذرونید و مسلماً خوابوندنش هم خیلی سخت میشه، چون به محض اینکه کودک بیش از حد خسته میشه، بدنش هورمون‌های کورتیزول و آدرنالین ترشح میکنه که اساساً هورمون‌های محرکی هستند که با خوابیدن اون مبارزه میکنن. وقتی کودک در این حالت قرار داره، دچار استرس میشه و نمیتونه بخوابه. حتی اگه خوابش هم ببره، احتمال زیادی وجود داره که نسبت به زمانی که علائم زودرس رو نشون میده و شما اونو در رخت خواب میذارید، زودتر از خواب بیدار بشه. 2. زیاد بیدار نگه داشتن کودک بین دو چرت. بعضی از والدینی که تازه صاحب فرزند میشن، اغلب از مدت زمانی که نیاز داره بین دو چرت روزانه بیدار باشه بی اطلاع هستن و همین موضوع باعث میشه که کودک رو برای مدت طولانی بیدار نگه دارن. در نتیجه کودک دچار خستگی بیش از حد، ناآرومی و بیقراری میشه و نمیتونه به آسونی بخوابه. به طور کلی کودکی که سنش کمتر از 4 ماه هست باید به مدت 45 تا 120 دقیقه پس از بیدار شدن حتما یه چرت کوتاه داشته باشه. 3. اجازه دادن به کودک برای چرت زدن‌های بیش از اندازه بلند. برای نوزادان تازه متولد شده، ساعت‌های طولانی خواب روزانه یا چرت زدن طبیعیه. اما وقتی فرزندتون بزرگتر شد، نباید بیشتر از 3 ساعت در روز چرت بزنه. خوابیدن بیش از اندازه در روز باعث برنامه ناسالم خواب شبانه میشه. همچنین میتونه باعث مشکلات در شروع خواب و تداوم اون بشه. 4. تصور اینکه چرت روزانه مانع از خواب شبانه میشه. 4مین اشتباه رایج والدین اینه که کودک رو در طول روز بیدار نگه میدارن تا در شب خواب بهتری داشته باشه. کوچولوی شما باید چرت‌های روزانه داشته باشه. این زمان چرت برای جلوگیری از خستگی مغز کودک ضروریه. مغز کودک میتونه فقط مدت زمان محدودی فعالیت رو تحمل کنه و بعد از اون به استراحت نیاز داره. اگه کودک شما در خواب شبانه مشکل داره، براش در طول روز باید ساعات چرت منظم تعریف کنید تا خواب شبانه طولانی تری داشته باشه. برای اطلاعات بیشتر در مورد میزان خواب مورد نیاز و تعداد چرت‌های کودک در طول روز میتونید به جدولی که در قسمت کامیونیتی گذاشته شده مراجعه کنید. 5. بیش از حد تحریک کننده بودن و نامناسب بودن شرایط و فضای اتاق خواب کودک.
شیرخواران و کودکان نوپا مستعد تحریک بیش از حد هستند که باعث دشوارتر شدن خوابیدن اونا میشه. بنابراین از قرار دادن وسایل برقی یا باتریدار آویزون در تخت خواب با چراغ‌ها و صداهای روشن خودداری کنید. گرچه هدف پدر و مادر ایجاد محیط خوشایند برای فرزندشون هست، ولی این وسایل در واقع میتونن بیشتر از این که به خوابش کمک کنند، حواسش رو پرت کنن. فضای خواب کودک باید فاقد هر گونه اسباب بازی باشه، چون وقتی کودک کنجکاو شما از خواب بیدار میشه یا میخواد بخوابه، دوست داره با اونا بازی کنه. برای فراهم کردن شرایط و فضای مناسب میتونید توصیه‌های پیش رو رعایت کنید. بچه‌هایی که از شیر مادر تغذیه میکنن ممکنه موقع تغذیه خوابشون ببره و چون هنوز گرسنه هستند، این عامل باعث میشه که زودتر از خواب بیدار بشن. بنابراین اگه این اتفاق برای کوچولوی شما میفته، بهش کمک کنید تا بیدار بمونه و برای شیردهی زمان مشخصی رو در نظر بگیرید. یعنی اول سیرش کنید، بعد بخوابونید. علاوه بر این، دادن غذای بیش از حد و کمبود غذا هم میتونه خواب کودکان بزرگتر رو مختل کنه. به علاوه قبل از اقدام به خوابوندن کودک، پوشکش رو چک کنید. مناسب بودن دمای اتاق کودک رو با لمس شکم یا پشتش بررسی کنید تا خیلی سرد یا گرم نباشه. اگه در مناطق سرد زندگی میکنید، قنداق کردن کودک در ماه‌های اول تولد نه تنها باعث گرم موندن و آرامش میشه، بلکه از تکون دادن ناگهانی دست و پای کودک به علت رفلکس مورو جلوگیری میکنه و مانع از خواب پریدن یا بیدار شدن اون میشه. برای بچه‌هایی که بزرگتر هستند، میتونید از لباس خواب‌های سرهمی، کیسه خواب‌های معمولی یا پادار بسته به ترجیح کودک برای گرم موندنش استفاده کنید تا اگه پتو از روی کودک افتاد، نیاز به این نباشه که شما برید و پتو رو تنش بکشید. همچنین اگه در مناطق خشک زندگی میکنید، روشن کردن یک بخور سرد میتونه کمک کنه تا رطوبت کافی در فضای خواب کودک تأمین بشه. اتاق کودک رو تاریک نگه دارید. تاریکی تأثیر آرامش بخشی بر کودک داره و باعث تولید هورمون ملاتونین میشه، هورمونی که در تنظیم خواب نقش داره. خب شاید سوالتون این باشه که این تاریکی باید تا چه اندازه‌ای باشه؟ این تاریکی باید به اندازه‌ای باشه که نتونید کتاب بخونید و باعث بشه که وقتی بین چرخه‌های خواب کودک بیدار میشه یا سعی میکنه با کمک شما بخوابه، حواسش به چیزهایی که داخل اتاق قرار داره پرت و باعث بیدار نگه داشتن کودک نشه. همچنین باید اطمینان حاصل کنید که محل خواب کودک آرومه. البته شاید فرض این موضوع هم خنده‌دار باشه که در تمام مدت خواب کودک خانواده ساکت باشن. البته که شما نباید این کارو بکنید. معمولاً توصیه میشه که یک دستگاه یا اپلیکیشن نویز سفید قابل نصب بر روی موبایل تهیه کنید تا اساساً از شنیدن تمام صداهایی که کودک در زمان خواب در محل زندگی شما اتفاق میفته جلوگیری کنه. در نتیجه اگه کودک بین چرخه‌های خواب از خواب بیدار بشه، دیگه صدای شما یا تلویزیون رو نمیشنوه و مطمئن هستید که دوباره به خواب میره. اگه نوزاد دارید، برای بهتر شدن خواب کوچولوتون حتما ویدیوی خواب نوزاد رو ببینید تا اطلاعات بیشتری کسب کنید. معمولاً بچه‌ها بعد از 2 سالگی قوه تخیلشون توسعه پیدا میکنه و ترس از تاریکی پیدا میکنن. پس نیاز هست که حتما بعد از این سن یک چراغ خواب با نور قرمز براشون روشن بذارین، چون نور سفید یا آبی که شبیه روزه تولید هورمون ملاتونین رو مختل میکنه و مانع خواب کودک میشه. همینطور برای آرامش بیشتر کودک، یکی از لباس‌ها یا ملافه‌ای که بوی شما رو میده رو در تختش قرار بدین. برای تفهیم زمانبندی خواب کودک میتونید از تایمر یا چراغ خواب‌هایی که تغییر روز و شب رو با تغییر رنگ نشون میده استفاده کنید. ولی باید به کودک بگید وقتی صدای زنگ رو شنیدی یا رنگ چراغ خواب روز رو نشون داد، دیگه روز شده و میتونی از تختت بیرون بیای. اگه تا اینجای ویدیو رو دیدین و مفید بود، حتما ویدیو رو لایک کنید و اگر هم عضو کانال نیستید، میتونید با زدن دکمه سابسکرایب عضو کانال بشید که ویدیوهای بعدی رو از دست ندید. 6. رسیدگی سریع به کودک. یکی از اشتباهات والدین در رابطه با خواب کودکان که خیلی ها هم از اون بی اطلاع هستن، اینه که اگه کودکشون از خواب بیدار بشه و شروع به گریه کنه، بلافاصله به سراغش میرن و اونو در آغوش میگیرن و آرومش میکنن. طبیعیه که بچه‌ها در خواب گریه کنن. وقتی خیلی سریع به اونا برسید،
این موضوع به یک عادت تبدیل میشه و اونا انتظار دارن که همیشه کسی بیاد و آرومشون کنه. وقتی کودک گریه کرد چند دقیقه منتظر بمونید و بررسی کنید که آیا اون بی‌دلیل گریه میکنه یا واقعا مشکلی مثل گرسنگی داره. گاهی اوقات اگه به اون واکنشی نشون ندید دوباره به خواب میره. 7. خوابوندن کودک در جاهای مختلف. این مورد یکی از رایج‌ترین اشتباهات والدین در رابطه با خواب کودک است که اونو در جای ثابتی نمیخوابونن. واقعیت اینه که کودک هم مثل شما دوست داره سر جای مخصوص به خودش بخوابه و تغییر مکان اون رو ناراحت میکنه و باعث خواب سبک اون میشه. کودک باید در جای آشنا یا اتاقی که هر روز در همون زمان در اونجا چرت میزنه بخوابه تا بتونه به خوب خوابیدن عادت کنه. 8. ایجاد نکردن روتین برای خواب. تنظیم برنامه روتین قبل از خواب به کودک شما کمک میکنه بدن خودش رو برای خستگی و خواب نهایی آماده کنه. داشتن روتین ثابت برای زمان خواب که ممکنه شامل فعالیتی مثل شستن دست و صورت، مسواک زدن، پوشیدن لباس خواب یا خوندن کتاب و غیره باشه، به کودک کمک میکنه تا بفهمه به زودی زمان خواب میرسه و احساس امنیت کنه. البته برنامه معمول برای خواب نباید طولانی باشه و باعث خستگی بیش از حد کودک بشه. سعی کنید مدت زمان روتین خواب رو کوتاه نگه دارید. این امر باعث میشه هر شب این برنامه رو به راحتی و بدون خسته کردن کودک انجام بدید. 9. تصور این که اگر کودک دیرتر به رخت خواب بره مدت طولانی تری میخوابه. دیر خوابیدن به معنای خواب طولانی تر نیست و به طور معمول باعث بیدار شدن مکرر کودک در طول شب میشه. کودک شما ممکنه خسته به نظر نرسه و حتی ممکنه اواخر شب بیش از حد فعال باشه، اما این موضوع میتونه نشونه واقعی خستگی بیش از حد و از علائم آمادگی برای خوابیدن کودک باشه. 10. زود خوابوندن کودک. بعضی از والدین سعی میکنن کودک رو تشویق کنن تا زودتر بخوابه. متاسفانه اکثر کودکان قبل از 3 ماهگی واقعا دیر میخوابن، حدود ساعت 10 تا 11 شب و زمان خواب نامنظمی دارن. در نتیجه این برنامه ممکنه از شبی به شب دیگه تغییر کنه. بعد از 3 ماهگی هم متوجه میشید که زمان خواب کودک کم کم تغییر میکنه و یک نواخت میشه، ولی قبل از اون شما ناچارید باهاش همگام باشید و زمانی که برای خواب آمادگی داره اونو بخوابونید، چون اگه برای اون زمان تلاش نکنید فقط ناامید میشید و کودک پس از مدت کوتاهی از چرت کوتاهش بیدار و آماده برای بازی میشه. 11. استفاده از تکنیک‌های مختلف برای خوابوندن کودک. بسیاری از والدین برای اینکه فرزندشون زودتر به خواب بره از تکنیک‌های مختلفی استفاده میکنن یا بین تکنیک‌های خوابوندن پدر و مادر اختلاف وجود داره. این کار کودک رو گیج میکنه و نمیتونه به روال همیشگی عادت کنه. در نتیجه موقع خوابیدن بیتابی میکنه. 12. استفاده از تخت مشترک. و آخرین اشتباه والدین که باید در موردش تاکید بشه اینه که بعضی از والدین تصمیم میگیرن که با فرزندشون در یک تخت بخوابن، در حالی که این کار باعث میشه پیام‌های متضادی به فرزندتون در مورد اینکه کجا بخوابه داده بشه. همچنین باعث میشه که نتونه در تخت خودش بخوابه و همیشه برای خوابیدن به شما وابسته بشه. به علاوه خوابیدن در تخت مشترک به خصوص در دوران نوزادی خطر اختلال مرگ ناگهانی و دیگر مرگ‌های مرتبط با خواب رو افزایش میده.